وای بر ما، پاسخ این همه محبت را میبینید؟ میبینید با همسر شما چه رفتاری شد؟ سزای کسی که نظر سو به همسر شما داشته باشه چیست؟ الا زندان با سخت‌ترین شکنجه ها. ولی این بانو زلیخا بود که قصد مراوده با مرا داشت. من دیدم که یوزارسیف به قصد مراوده وارد اتاق بانو زلیخا شد. عالی جناب، من میدانم هر دلیلی بیاورم برای شما پذیرفتنی نیست. شما برای حفظ آبروی خود هم که شده رأی به نفع همسرتان خواهید و هیچ کس جرأت شهادت بر علیه بانو زلیخا را ندارد، چرا که ممکن است در آتش خشم ایشان جان خیش را از دست بدهد. بیش از این مرا به خشم نیاور. من به دنبال دلیل و شاهد هستم تا ببینم گناهکار چیست. من نه دلیلی برای بیگناهی خیش دارم و نه ندیمه ای که به نفع من شهادت بدهد. پس محکومی و باید مجازات شوی. من از پیش محکوم به خیانت هستم، اما حقیقت همان بود که گفتم. او مرا احضار کرد و قصد مراوده با مرا داشت و من شاهدی جز خداوند خیش ندارم. تو وارد خلوت زلیخا شده ای. کاری ماما شاهد است. همه میدونم بانو زلیخا مقصر است، اما چه کسی جرأت شهادت دارد؟ شاهدت را بگو اینجا حاضر شده و شهادت بدهد. خدای من در این لحظه شاهد هست. اگر تنهایم بگذارم سخت‌ترین آزمون را از من به عمل آورده است. تو که نمیخواهی سخنان این برده را بپذیری. اگر بیگناهی خود را نتوانی ثابت کنی، همین لحظه جان خود را از دست خواهی داد. عالی جناب، من دیدم که یوزارسیف از راهروی قصر آمد و با کیسین، همین کودکی که همکنون صدای گریه‌اش را میشنوید، کمی بازی کرد و بعد وارد راهروی هفتر شد و در را بست. من در اتاق خود در حال استراحت بودم که او را بالای سر خود دیدم. فریاد زدم و کمک خواستم و او پا به فرار گذاشت. رودامون را به اینجا بخوان. یوزارسیف باید همینجا مجازات شود. من شاهد دارم. کجاست؟ شاهدت کیست؟ همینک او را احضار. حتما شاهدی را احضار خواهم کرد که نه من را میشناسد تا پشتیبانی کند و نه بانو را که دشمنی کند. او توتیوار خواهد گفت و اصلا نخواهد فهمید به نفع یا زیان چه کسی سخن گفته است. از طرفی از بستگان بانو زلیخاست. بیشک شهادت او باید به نفع بانو باشد. بگو کیست؟ پیش از آن که مجازات شوی او را احضار کن. شاهد من کودکی است که صدای گریه‌اش را میشنوید. تو مرا به تمسخر گرفته ای؟ از شما تقاضا دارم به پاس همه خدمتی که در حق شما کردم این کودک را به اینجا بیاورید. یک نوزاد میخواهد شهادت بدهد؟ عمه‌زاده من؟ مانعی نیست، بگویید بیاورندش.
درود بر عالی جناب پوتیفار. این دختر عمه من سیسنن و این هم کیسین. بگو شهادت بدهند. کیسین سخن بگو. آنچه خداوند به تو آموخته بگو. کیسین سخن بگو. فرمان خالق یکتا کلام او را میگویم. اگر پیراهن از پیش دریده زلیخا بیگناه و یوسف گناهکار است و اگر پیراهن از پشت دریده شده زلیخا مقصر و یوسف بیگناه است. تو چگونه حرف زدی عزیز مادر؟ تو با گریه های خود میخواستی مرا فریب بدهی. به راستی که مکر شما زنان بسیار بزرگ است. من از تهمتی که به تو بستم پوزش میطلبم. امیدوارم که از من و زلیخا بگذری و این ماجرا را برای همیشه مکتوم بداری.